شادی و نشاط. نشاط یعنی اون به اصطلاح بشاش بودن، برانگیخته بودن، این حالتی که انسان یه حالت سرزندگی داشته باشه. نشاط یعنی برانگیخته بودن که ضد خمودی و کسلی و بیحالی است. بعضی از مواقع انسان دچار خمودی و کسلی میشه. این حالت کسالت یا کسل در ادبیات دین یا در ادبیات عرب ازش یاد میشه. در مقابل اون واژه نشاط وجود داره که نشاط یعنی سرحال، سرزنده، انسان برانگیخته. برانگیخته نه به معنای اینکه برافروخته باشه و عصبانی باشه، انسانی که فعال است، سرحال و نیرو و انرژی کار کردن داره. نشاط جایگاهش در زندگی این است که عامل برانگیختگی در انسان هاست، تراوت و شادابی به زندگی میدهد. همون چیزی که عرض کردیم عرض کنم که دانش روز هم ازش به عنوان هیجان یاد میکنن که این بعد هیجان‌های انسان در زندگی هم باید تأمین بشه. یکی از سوال‌هایی که معمولاً در باره شادی و نشاط وجود داره و این تغییر روی کرد برای خود من پس از مطالعات اسلامی خیلی جالب بود که ما وقتی که در گذشته صحبت از شادی و نشاط در زندگی می‌کردیم می‌گفتیم خب اسلام شادی و نشاط را هم قبول دارد، مخالف با شادی و نشاط نیست. این دیگه متدینین ما وقتی که بخوان وارد حوزه هیجان‌ها و شادی و نشاط بشن این گونه سخن میگن حالا یه چیز گاهی از وقتا فانتزی میدونن، گاهی از وقتا تجملی میدونن، میگن اشکالی هم نداره، حالا اگر کسی هم در زندگی شاد باشه، نشاط داشته باشه، اسلام با اون مخالف نیست. اما وقتی که عمیق‌تر به متون دینی و اسلامی مراجعه میکنیم، جایگاه نشاط بسیار عمیق‌تر از این حرفایی است که ما میزنیم. ببینید در حوزه مباحث شخصیت در مطالعات اسلامی عقل بنیادی ترین ریشه است. این خودش باز شاید به اندازه یک ترم درسی است که در دانشکده علوم حدیث من دارم تحت عنوان عقل و نیروهایی که زیر مجموعه عقل قرار میگن. عقل در بحث اسلام خیلی عمیق و بنیادی است. ریشه همه فضایل انسانی به عقل برمیگرده. در روایات ما هست، مثلا شما سروران محترم اگر مطالعات اسلامی داشته باشید، ما حدیثی داریم به نام حدیث جنود عقل و جهل. جنود عقل و جهل میگه مرکز همه خیرات عقل است، مرکز همه به اصطلاح شرور جهل است، بعد هر کدوم از اینها نیروهایی دارن یا به تعبیر بفرمایید مؤلفه هایی دارن. جنود که گفته میشه در قالب فرمانده و جنگ و سپاه، این با این ادبیات به اصطلاح نظامی اونجا این مسئله مطرح شده، به عنوان سربازی عده هستن. عقل خیلی ریشه است. به نظر میرسه، حالا چون شما هم برخیتون یا اکثرتون اهل این مطالعات هستید، به نظر میرسد شاید عقل همون چیزی باشد، البته پیشرفته تر از همون چیزی باشد که امروز در روانشناسی و باز همین آقایون مثبت‌گراها به ویژه تحت عنوان هوش هیجانی ازش یاد میکنن، که عرض کنم که اون نظریه هوش هیجانی که تحت عنوان EQ هم ازش یاد میشه تو کتاب هوش هیجانی آقای دانیل گلمن و کتاب‌های دیگری هم که تو این زمینه تو ایران چاپ شده مطرح شده. البته خیلی مونده تا هوش هیجانی برسه به عقل، ولی برخی از روانشناس‌های مسلمون معتقدن که تحقیقات هوش هیجانی اگر کامل بشه نهایتاً میرسه به عقلی که در فرهنگ اسلامی وجود داشته. عقل در فرهنگ اسلامی خیلی ریشه است. من این را به عنوان یک ادعا از من بپذیرید، چون اینجا جای بستش وجود نداره. جالبه وقتی که وارد مؤلفه های عقل میشویم در همون حدیث جنود عقل و جهل که خدمت شما عرض کردم، یکی از مؤلفه هاش مسئله نشاطه. این یعنی این که اگر نشاط در یک انسان وجود نداشته باشد، از دیدگاه اسلامی عقل او ناقص است و یک انسان خردمند کامل به شمار نمی رود. این جایگاه کمی نیست در فرهنگ اسلامی برای نشاط. نشاط از جنود عقل دونسته شده در روایات و کسالت از جنود جهل دونسته شده. چیز فانتزی نیست که بشه باش تعارف کرد. حالا خیلی ممنون تشریف آوردید، قدمتون روی چشم، تشریف هم نیاوردید، جایی به هم نمیخوره. نه، چرا؟ به هم میخوره یه بعضی از جاها. لذا مسئله نشاط را باید به صورت جدی در
به اصطلاح زندگی و حیات انسانی بهش توجه کرد. حالا شما نگاه بفرمایید در همون حدیث جنود عقل و جهل که عرض کردم، وقتی که حضرت میشمرن دوتا در برابر هم میارن، مثلا میفهمن که النشاط و ضده الکسل، یعنی نشاط جزء جنود عقل است، ضدش که کسالت هست جزء جنود جهل است. یعنی اگر کسی اهل کسالت باشد با همون تعریفی که دارد، این بخشی از عقل او تعطیل است و یک انسان خردمند کامل به حساب نمیاد. البته نمیخوایم ادعا هم بکنیم که هر کس نشاط داشته باشه عقلش دیگه کامله، نه، خیلی چیزای دیگه هم باید وجود داشته باشه. اما این نشان میدهد که از دیدگاه اسلام این که نشاط وجود داشته باشد یکی از مؤلفه های مهم در بحث عقل هست. خب چگونه می شود نشاط رو در زندگی به وجود آورد؟ یک روایتی از امیرالمؤمنین علیه السلام هست که حضرت می‌فرمایند السرور یبسط النفس و یثیر النشاط. سرور یعنی چی؟ شادی. یبسطو یعنی چی؟ کسی ترجمه این حدیث رو میدونه؟ بسط دادن. احسن. اساره یعنی برانگیختن. و یثیر لهم دفائن العقول که جزء فلسفه نبوت هست و امیرالمؤمنین علیه السلام در نهج البلاغه از اون یاد کردن. اساره یعنی برمیانگیزه، یعنی یه چیزی وجود داره، یه عاملی میخواد که اینا بر بیانگیزد در وجود ما، مثل یه چیزی که میگن وجود داره باید تحریکش بکنیم تا این به جوش بیاد. در حقیقت نشاط رو هم باید یه چیز او رو تحریک بکنه. حضرت علی علیه السلام میفرمایند که السرور یبسط النفس و یثیر النشاط. گاهی از وقتا ما انسان ها دچار قبض نفسیم، گرفتگی روحی و روانی. این به جهت این است که یه بخش عمدهش به خاطر این است که ما نشاط در زندگیمون وجود ندارد که عاملش هم سرور هست. حضرت میفرمایند که اگر سرور و نشاط در زندگی انسان ها وجود داشته باشد، انسان بسط نفس پیدا میکنه، روح انسان باز میشه، گشاده میشود و نشاط در وجود انسان برانگیخته میشه. هیجان باعث توسعه روح انسان میشه. وقتی که توسعه پیدا کرد، انسان امکانات لازم روانی برای فعالیت درش ساخته میشه یا به وجود میاد. نظریه ساخت و توسعه به جهت اینو عرض کردم جابجا هم، حالا ایشون نمیدونم به چه دلیل جابجا آوردن. اول میگن ساخت و توسعه، ولی در تعریف و در مرحله اجرا میگن اول توسعه روحی به وجود میاد، روانی به وجود میاد و بعد امکانات لازم برای فعالیت ساخته میشه. من وقتی که اونا خوندم یه مرتبه یاد این روایت امیرالمؤمنین علیه السلام افتادم که این روایت همون نظریه داره میگه، یا بهتره به تعبیر دیگر اینطوری باید بگیم که اون نظریه تعریف علمی همین روایته. تحقیقات به اصطلاح دانشمندان در حوزه هیجان‌ها، یکی از دانشمندان رسیده به این روایت امیرالمؤمنین علیه السلام که اگر می‌خواهید در زندگی اساره داشته باشید که امکانات لازم برای فعالیت برانگیخت انسان باشه، باید اهل عرض کنم که هیجان وجود داشته باشد که ما مسئله سرور هست. همه ابعاد ما باید از شادی لذت ببره. ما نمیتوانیم بخشی را تعطیل کنیم و بخش دیگر را تقویت کنیم. به تعبیر دیگر در حوزه شادی ها و لذت ها ما باید نگاه تصویری به لذت و شادی داشته باشیم، نه نگاه کاریکاتوری. کاریکاتور میاد در یک مجموعه اغراق میکنه، در یک بخش اغراق میکنه، این نتیجه بخش نخواهد بود. یک نگاه واقع گرا باید داشته باشیم و مجموعه ابعاد وجودی انسان از اون نشاط و شادی و لذت باید بهره مند باشه که در مطالعات اسلامی این حالا وجود داره. به همین جهت یک نکته‌ای که اینجا به وجود میاد این است که لذت‌ها هم لذت‌های مادی را باید شامل بشن و هم لذت‌های معنوی.
این یکی از تفاوت‌های مهمی است که ما در حوزه مطالعات اسلامی داریم که من حالا بعد ریز که خواهم کرد اینها را بهش خواهیم پرداخت. یه تفاوت دیگری هم در حوزه مطالعات اسلامی با روانشناسی مثبت‌گرا و کلا روانشناسی غیر دینی وجود داره که من بعد در پایان بحث نشاط به اون اشاره خواهم کرد. لذا بحث عرض کنم که اون نشاط را و شادی را بدون لذت‌های مادی و معنوی نمیتوان از اون غافل شد. بنابراین ببینید اگر بخوایم یک بحثی در این مورد نمودار در این رابطه داشته باشیم، شادکامی یه بعدش نشاط انسان هم بعد مادی دارد و هم بعد معنوی. به همین جهت اون نشاط و لذت و سرور انسان هم باید در حوزه مادیات انسان، اون بعد مادی انسان شکل بگیرد و هم در اون بعد معنوی انسان. بدون این دوتا اون نشاط همه جانبه و فراگیر در زندگی برای انسان‌ها به وجود نخواهد اومد.